سلام. امروز نزدیک شهر اصفهانم، 60 کیلومتری اصفهان، تو اتوبان اصفهان شهر کرد. همینطور که میبینید این پلی که پشت سر من هست اتوبان اصفهان شهر کرده که از روی زاینده رود رد شده. پل تاریخی هم که مشاهده میکنید پل تاریخی کله هست که نزدیک روستای کله واقع شده، الان در شهر باغشاه واقع شده. این پل در زمان صفویه به دستور شاه عباس اول برای ارتباط بین خوزستان و چهارمحال بختیاری ساخته شده از مصالح سنگ و ساروج. این پل 11 تا دهانه داره، 6 متر عرض داره و 98 متر طول و یکی از تفرجگاه‌های مردم اصفهانه. البته دیگه بعد از اینکه رودخونه خشک شد و کمجون شد مطمئنا اون لطف سابقو نداره. قبلا هم بازسازی شده ولی الان فکر نمی کنم وضعیت خیلی خوبی داشته باشه. خب بریم با هم قدم بزنیم و اطراف این پلو یک کم بهتر ببینیم. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید.